خواهش میکنم در این لحظات آغازین اخذ رأی در 13مین دوره انتخابات ریاست جمهوری که همزمان هست با 6مین دوره انتخابات شوراهای اسلامی شهر و روستا و میان دوره 5مین دوره خبرگان رهبری و میان دوره 11مین دوره مجلس شورای اسلامی، اگر برای ملت شریف ایران توصیه‌ای دارید بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی محمد و آله الطاهرین. روز انتخابات روز ملت ایران است. امروز میداندار و صحنه‌گردان اصلی مردمند. مردم هستند که با حضور در کنار صندوق‌های رأی و با دادن رأی در واقع تکلیف کلی و اساسی کشور رو برای سالهای آینده معین میکنه. امروز متعلق به مردم است و هر کاری که ملت ایران امروز تا شب انجام بدهند، از حضور در صندوق کنار صندوق رأی و دادن رأی، این سازنده آینده اونهاست، تعیین کننده سرنوشت چند ساله اونهاست. درست به همین دلیل که عقل حکم میکنه، خرد انسان حکم میکنه که در این آزمون بزرگ ملی و سراسری همه شرکت کنه. اینی که ما دعوت میکنیم مکرر مردم رو به حضور در انتخابات، این اولین اثر و نتیجه این حضور به خود مردم برمیگرده. البته با حضور مردم کشور و نظام جمهوری اسلامی هم امتیازات بزرگی رو در عرصه بین المللی به دست میاره، لکن اون که اول منتفع می شود از این رأی دادن خود مردم. بیایید و تشخیص بدید و انتخاب کنید و رأی بدید. این چیزی است که برای آینده کشور و برای آینده یکایک مردم دارای اهمیت. یک رأی هم مهمه. هیچ کس نگه حالا من با یک رأی من چه اتفاقی خواهد افتاد. نه، یک رأی هم قطعاً دارای اهمیته و همین رأی هاست، یک رأی است که آراء میلیونی ملت رو تشکیل میده. به اعتقاد من با نیت خدایی وارد بشید، ثواب ببرید و این کار رو انجام بدید. توصیه من این است که این کار مهم و لازم رو هر چه زودتر انجام بدید. این توصیه همیشه منه. الان اول وقت، بله تا آخر وقت ساعات زیادی وجود داره، لکن هرچه زودتر این وظیفه رو، تکلیف رو انجام بدید، این بهتر هست. انشاءالله امیدواریم خدای متعال به آراء شما مردم برکت بده و بتوانید انشاءالله با آراء خودتون آینده خوبی رو برای کشورتون و برای یکایک آحاد ملت تهیه ببینید. امیدواریم انشاءالله به برکت حضرت علی ابن موسی رضا
سلام الله علیه که این ایام متعلق به این بزرگوار هست، امروز برای ملت ایران یک جشن باشه و همین هم خواهد شد انشاءالله به توفیق الهی. همینطور هم خواهد شد و ملت از این انتخابات انشاءالله خیر خواهد دید به توفیق پروردگار. از دستاندرکاران مجددا تشکر میکنم. تأکید میکنم کار رو با اتقان کامل همه در هر نقطه کشور انجام بدن. به شما خبرنگاران و عکاسان محترم هم سلام عرض میکنیم و بهتون خسته نباشید و خدا قوتی میگیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا